امروز صبح که خواب بلند شدم رفتم که خبرها رو چک کنم، مثل همیشه دیدم عجب به به بالاخره ناتکوین قراره توی صرافی‌های معتبر لیست بشه. حتی قابلیت سپرده‌گذاری همون استیک کردنش هم فعال شده. تو این ویدیو دو تا هدف دارم. میخوام بهت راههایی که پیش روتر معرفی کنم بتونی مثل ناتکوین روشون وقت بذاری و بعداً ازشون پول دراری، و دو در مورد اتفاقات اخیر ناتکوین صحبت کنم. براتون بگم که چه اتفاقاتی افتاده. ناتکوین بالاخره قراره توی صرافی‌های معتبر مثل بایننس، بایبیت و اوکی اکسچنج لیست بشه و یه اتفاق خیلی خوبه واسه کسایی که ساعت‌ها وقت گذاشتن، مدت‌ها انتظار کشیدن و حتی ناتکوین رو به پدربزرگ مادر بزرگشون دادن به عنوان صلوات شمار تا صلوات بفرستن. خیلی جالب. علاوه بر این قابلیت استیک کردن ناتکوین هم فعال شده. یعنی شما میتونید ناتکویناتون نگه داری و سود دریافت کنید. دقیقا مثل سپرده‌گذاری بانک. شما میری بانک، شرایط سپرده‌گذاری رو میخونی، اگر قبول کردی که هر چقدر پول رو داری به بانک میدی و تا یک مدتی که باشون تعیین میکنی، مثلا میگه 6 ماهه باشه، 1 ساله باشه یا حتی چند ساله، هر ماه درصد سودی رو بهتون بدن. اما بریم سراغ اصل مطلب. میدونم که خیلی هستن بازی ناتکوین از دست دادن و الان حسابی پشیمونن. اونایی که مسخره میکردن، چه میدونم، ناتکوین رو در حدی نمیدونستن که بشه ازش پول درآورد یا خرید و فروشش کرد. اما نگران نباشید، دونه که با آخر نرسیده، پروژه‌های پولساز دیگه هم هستن که میتونید روشون وقت بذارید. دو تا پروژه میشناسم که قابل اعتمادن و در موردشون هم صحبت کردم. اولین پروژه هات کوینه که ویدیوی آموزشیشو توی چنل گذاشتم، حتما برید نگاش کنید. اما به صورت خلاصه یه سری توضیحات راجبش بدم. هات کوین مکانیزم ماینینگ داشت، یعنی میرین داخلش و روی دکمه ماین میزنید و واسهتون استخراج میکنه. چی استخراج میکنه؟ خب هات کوین یا کوین هایی که توی بازیش هست. هر وقت اینا رو استخراج کردین، شما با این کوین هایی که دارین، با این هات کوین هایی که دارین میرین و NFT میخرین. توی بازی شرایطی فراهم شده که شما میتونید با هات کوین هاتون NFT بخرین و اون NFT رو خرید و فروش کنید. تمام شد. پروژه بعدی که من میشناسم تپسواب. تپسواب دقیقاً مثل نات کوینه، اما هنوز خبری از لیست شدنش نیست. این یعنی ما میتونیم بریم کلیک کنیم و با خیال راحت نگهداری کنیم و منتظر لیست شدنش مثل نات کوین باشیم. نات کوین دقیقاً 3 روز دیگه، یعنی پنجشنبه 27 اردیبهشت قرار لیست بشه توی صرافی‌هایی که گفتم و اول وقت میریم میفروشیمش و سود نسبتاً بالایی رو دریافت میکنیم. و همون اول وقته که تب و تاب خرید و فروشش بالا و شما باید همون موقع بفروشید تا بتونید پول خوبی رو به چنگ بیارید. البته یه نکته رو بهتون بگم، این پروژه ها کلا پروژه های تپ تو ارن، یعنی اینکه شما کلیک کنید پول به دست بیارین، امتیاز به دست بیارین، نیاز به چی داره؟ نیاز به وقت داره. یعنی چیزی که شما سرمایه گذاری میکنید وقت و انرژیتونه. پس مطمئن باشید روی چی قراره سرمایه گذاری کنید. پس باید از قبل تحقیق کنید و مطمئن بشید راجع به هر پروژه و بعد واردش بشید، انرژی و زمانتون رو بذارید. بذارین بیشتر توضیح بدم تا ارزش انرژی و زمانتون رو درک کنید. شما دقیقاً به همون اندازه که انرژی و زمانتون صرف کلیک کردن، استخراج کردن، ماین کردن یک کوین، یک ارز میکنید، دارین به همون اندازه از انجام یک کار دیگه صرف نظر میکنید. این یعنی از تجربیات بهتر، از کارهایی که ممکنه بیشتر به درتون بخوره صرف نظر میکنید و میایین سراغ کلیک کردن و اینکه 4 تا کوین به دست بیارین، 4 تا امتیاز به دست بیارین که بعدش شاید به فروش برسونیدش. در واقع این ویدیو هدفش این بود که امیدواری رو به شما القا کنه و اینکه به شما بگه که از ناتکوین جا موندی، از بقیه که جا نموندی. بالاخره فرصت ها زیاده، یکیشون رو شکار کنید و به زندگیتون برسید. هر فرصتی یه تاثیر روی زندگی شما داره و باز اینو تاکید میکنم روش. اینو بدونید که انرژی و زمان شما بسیار با ارزشه. دقیق بدونید تو چی سرمایه گذاریش میکنید و تحقیقات خودتون رو قبل از ورود به هر کاری انجام بدین و مطمئن واردش بشین. مرسی که تا اینجا ویدیو رو همراه من بودید. اگه دوست داشتین ویدیو رو لایکش کنید و واسم کامنت بذارید. چیز دیگه نمیمونه.